رفقا سلام. توی ویدیو قرار با هم دیگه یکی از مهمترین چراغ‌هایی که شما پشت داشبورد خودرو می‌بینید و اهمیت اون بسیار بالا هستش و دلیل روشن شدن اونو بررسی کنید. چراغ چک خودرو. چراغ چک موتور یا چک انجین لایت یکی از حیاتی ترین چراغ‌ها و هشدارهایی که شما پشت آمپر ممکنه مشاهده کنید. این چراغ راننده را از وجود مشکلات احتمالی در سیستم موتور یا سیستم‌های جانبی آگاه می‌کنه. این چراغ بخشی از سیستم ارزیابی هستش که در واقع نظارت بسیار کامل و دقیقی روی عملکرد قسمت‌های مختلف موتور و آلایندگی داره. هدف اصلی روشن شدن این چراغ آگاه کردن راننده از وجود مشکل احتمالی در موتور و یا افزایش مصرف سوخت هستش. نادیده گرفتن این چراغ میتونه منجر به افزایش آسیب‌های احتمالی به موتور، فرسوده شدن موتور و یا خرابی‌های شدیدی هستش که هزینه تعمیرات اون رو بالا ببره. چراغچک خودرو توسط ECU یا انجین کنترل یونیت کنترل میشه و بررسی میشه و ECU داده‌های مرتبط به قسمت‌های مختلف موتور رو از سنسورها و عملگرها دریافت میکنه و اگر این داده‌ها خارج از محدوده استاندارد باشه یک کد خطا DCT صادر میشه و به واسطه اون چراغ چک روشن میشه. این سیستم میتونه خطاهای مربوط به مواردی مثل احتراق و شمع‌ها، سوخت و انژکتورها، سنسورهای موتور، سیستم‌های هوا و اگزوز، سیستم آلایندگی، فشار و دمای آب و هوا و همچنین سیستم انتقال قدرت و گیربکس رو کنترل کنه و بیش از 300 نوع خطا رو کد اون رو صادر و باعث روشن شدن چراغ چک میشه. اما انواع چراغ چک و حالتهای اونها به چه شکل هستش؟ ببینید چراغ چک میتونه به شکل‌های مختلف نشون داده بشه و روشن بشه و حالتهای مختلفی داشته باشه که هر کدوم از اون نشون دهنده یک سری علائم هستش. یک زمانایی چراغ چک به صورت ثابت روشن هستش. در این حالت مشکلی وجود داره اما فوریتی نداره و شما میتونید با احتیاط رانندگی کنید و متخصص مراجعه کنید تا این چراغ رو دلیل روشن شدن اون رو بررسی کنید. دومین حالت چراغ چشمک زن هستش. زمانی که چراغ چک روشن میشه و به حالت چشمک زن هستش یعنی یک خطر جدی وجود داره و آسیب جدی به قسمت‌های مختلفی از موتور وارد شده و رانندگی با اون اصلا توصیه نمیشه. فوریت بالایی داره برای رسیدگی که بیشتر به خاطر سیستم‌های سوخت و احتراق یا سیلندها آسیب‌های جدی که اون وارد میشه این چراغ به صورت چشمک زن روشن میشه. سومین حالت اون روشن شدن چراغ چک همراه با دیگر چراغ‌ها یا علائم دیگه است. مثلا چراغ چک روشن میشه، چراغ روغن هم روشن میشه. در این حالت هم حتما شما باید بدونید که علاوه بر آسیبی که چراغ چک به خاطر اون روشن شده یک عیب‌ها و ایرادهایی هم وجود داره که منشأ آسیب به اونها هم وارد شده. به عنوان مثال وقتی چراغ روغن یا چراغ هشدار دما هم با همراه با چراغ چک روشن میشه، یعنی علاوه بر سیستم‌های برقی و سیستم‌های کنترل موتور که خراب هستن و چراغ چک رو روشن کردن، این سیستم‌ها به نوعی باعث روشن شدن چراغ روغن شده. مثلا اگر فشنگی روغن، فشنگی آب خراب بشه چراغ هشدار دمای آب روشن میشه یا چراغ روغن روشن میشه. چراغ هشدار دمای آب وقتی روشن بشه ممکنه به دلیل خرابی فشنگی آب باشه، سنسور دمای آب باشه، اما همراه با اون چراغ هشدار دمای آب هم روشن میکنه. چرا که زمانی که مثلا سنسور دمای آب خراب بشه یا چراغ چک روشن کنه ممکنه فنها از کار بیفته و موتور بیش از حد داغ کنه، به همین خاطر چراغ دمای آب هم روشن میشه. در این حالت هم باید حتما دقت کنید که رانندگی در این شرایط بسیار کار نادرستی هست و حتما باید اون رو به متخصص نشون بدید و دلیل این عیب رو متوجه بشید. اما سنسورها و اجزای کلیدی که باعث روشن شدن چراغ چک میشن یک بخش سیستم احتراق هستش. سیستم احتراق شامل شمع‌ها، کوئیل‌ها و هر گونه وایرها، بوت‌ها هستش. زمانی که شمع‌ها به درستی جرقه‌زنی صورت ندن، کوئیل معیوب باشه، این احتراق صورت نگیره، ممکنه این سیستم احتراق و سیستم در واقع جرقه‌زنی دچار مشکل بشه و چراغ چک رو روشن کنه که باعث حالت میسفایر میشه. ببین وقتی شمع‌ها خراب یا فرسوده بشن
احتراق ناقص صورت میگیره و روشن شدن چراغچه در پی داره. از طرفی اگر کویل ها و در واقع وایر شمع ها هم خراب بشه جرقه ناقص میشه، این میس وایر شناسایی میشه این خطا و چراغ چک رو روشن میکنه. همچنین در این حالت هم سنسور ضربه که شناسایی انفجار زودهنگام یا احتراق ناقص یا احتراق پیشرس و زودرس رو انجام میده باعث میشه که چراغ چک روشن بشه. در این بحث سیستم احتراق و خرابی این سنسور هم ممکنه چراغ چک رو روشن کنه یا اصلا سالم بودن این سنسور و شناسایی خرابی که مربوط به احتراق هستش یا ضربه و ناک هستش در موتور رو شناسایی میکنه و این باعث میشه که چراغ چک روشن میشه. کد خطای احتراق ناقص یا کد خطای کوبش یا ضربه در دستگاه ثبت بشه و باعث میشه که در ایسیو ثبت بشه و باعث میشه که چراغ چک موتور روشن بشه. سیستم بعدی که باعث روشن شدن چراغ چک میشه سیستم سوخت هستش. ببینید سیستم سوخت شامل آن چیزی است که مسیر سوخت رو در بر میگیره، از پمپ بنزین گرفته تا انژکتورها، فیلتر بنزین و حتی کیفیت سوخت. ببینید وقتی که یکی از این عوامل مثلا انژکتورها کثیف باشه، پاشش به درستی صورت نمیگیره، احتراق کامل نیست و ممکنه خرابی مدار انژکتور یا پاشش بیش از حد انژکتور چراغ چک رو روشن کنه. از طرف پمپ بنزین اگر فشار پایینی داشته باشه یا فشار اون بیش از حد باشه در اثر خرابی رگولاتور باعث میشه که ECU میزان فشاری که در محفظه احتراق به وجود میاد رو شناسایی کنه. همین میزان فشار باعث ناک میشه و کد خطایی صادر میکنه و این VCT باعث روشن شدن چراغ چک میشه. از طرف کیفیت سوخت یه وقتایی از شما اکتان بی کیفیت استفاده میکنید یا نه سوخت به صورت کلی یورو 2 هستش، این مشکلی که همه امروزه دارن. موتورهای ما یورو 4 به بالا هستش، موتورهای جدید، و با این کیفیت سوخت سازگار نیستش و همین باعث به وجود اومدن مشکلاتی تو قسمت کاتالیس و آلایندگی میشه که باعث روشن شدن چراغ چک و کد خطای معروف اون P0400 که مربوط به بخش P0420 که مربوط به سیستم کاتالیس و بیشترین دلیل اون هم کیفیت پایین سوخت است. سیستم بعدی سیستم هوا و اگزوز هستش. ببینید میزان هوای ورودی توسط سنسورهای مغز یا فشار هوای ورودی توسط سنسور مغز اندازه‌گیری میشه و خرابی این در واقع سنسورها باعث اختلال در نسبت سوخت هوا و روشن شدن چراغ میشه. از طرف سنسور اکسیژن اودو سنسور کنترل نسبت هوا و سوخت رو بررسی میکنه و نظارت داره بر عملکرد کاتالیزور. خرابی این سنسور میتونه به افزایش آلایندگی و روشن شدن چراغ چک منجر میشه. همچنین مانیفولد هوا و اگزوز اگه ترک داشته باشن یا نشتی هوایی در اونها وجود داشته باشه باعث میشه که نسبت سوخت هوا تغییر پیدا کنه، از طرفی آلایندگی به شدت افزایش پیدا کنه و همچنین سنسور اکسیژن خطایی رو ثبت کنه و در واقع به صورت استاندارد نسبت سوخت هوا یا دودهای خروجی از اگزوز توسط سنسور اکسیژن پایینی اندازه‌گیری نشه و کد خطا ثبت بشه و به همین چراغ چک روشن میشه. در برخی مواقع کاتالیزور معیوب شده، فرسوده شده، عمر اون بیش از اندازه در واقع استفاده شده از کاتالیزور و باعث روشن شدن چراغ چک و ثبت کد خطا در ECU و ECU میشه که شما توسط دستگاه دیاگ این چراغ چک رو مشاهده میکنید که خطای فرسوده شدن یا عمر پایین کاتالیست رو مشاهده میکنید. اگه سنسورهای اکسیژن سالم بود و این خطا رو دیدید بدونید که کاتالیست معیوبه. سیستم بعدی سیستم کنترل آلایندگی هستش. سیستم کنترل آلایندگی جلوگیری میکنه از خروج بخارات بنزین، نشت یا خرابی شیرها و اتصالات سیستم EVAP یا همون سیستم کنترل آلایندگی باعث ثبت کد خطا میشه. همچنین بازگرداندن بخشی از گازهای اگزوز به موتور برای کاهش آلایندگی، گرفتگی یا خرابی باعث میشه که چراغ چک روشن میشه. یعنی زمانی که اگزوز هم ایراد داشته باشه و برخی از گازهای اگزوز به درستی خارج نشه باعث میشه چراغ چک روشن بشه و ثبت کد خطای در واقع کاتالیست رو مشاهده میکنیم. اما سیستم های الکترونیکی موتور، تمام سنسورهایی که در موتور وجود داره، سنسور دمای آب، سنسور دور موتور، سنسور موقعیت میلنگ، سنسور میلسوپا، سنسورهای مختلفی از نظر سنسور ABS، سنسور سرعت خودرو، اینها همه باعث میشه
اگر مقداری از پارامترها استاندارد نباشه و اون تعریفی که در پروگرام برنامه ECU وجود داره برای هر کدوم از سنسورها، به عنوان مثال در سنسور دمای آب، زمانی که میزان اندازه‌گیری دمای آب برای ECU ارسال نشه یا به صورت کاملا غیر واقعی مثلا منفی 40 درجه ارسال بشه، ECU این کد خطا رو تشخیص میده و چراغچک روشن میشه. یا سنسور TPMS که سنسور فشار و دمای هوا هستش، اگر دمای هوا به درستی اندازه‌گیری نشه و مقدار خارج از رنج استاندارد رو به ECU اطلاع بده یا دمای اون یا فشار اون رو به مقدار خارج از استاندارد تشخیص بده، باعث میشه که ECU این کد خطا رو ثبت کنه و چراغ چک رو مجدد روشن. همچنین یه سری دلایل دیگه هم باعث روشن شدن چراغ چک میشه، مثلا باتری و دینام. زمانی که باتری و دینام به خوبی شارژی صورت نگیره توسط دینام باتری به خوبی شارژدهی و شارژ نشه، باعث میشه در برخی خودروها، در برخی ECU ها کد خطای عدم شارژدهی دینام ثبت بشه. همچنین عیب‌های مکانیکی، به عنوان مثال زمانی که رینگ و پیستون ضعیف باشه باعث بشه ناک صورت بگیره یا یکی از سیلندرها کار نکنه یا به دلیل سوختگی واشر سرسیلندر مقدار فشار هوای درون مانیفول بیشتر نمایش داده بشه یا اگر شیلگیری یا فیلرگیری مناسب صورت نگیره میزان باز و بست سوپاپ‌ها به درستی صورت نگیره و این فشار هوا بیش از حد اندازه‌گیری بشه، ECU کد خطا رو ثبت میکنه و چراغچک خودرو روشن میشه. در خودروهای مدرن هم ما چراغ گیربکس داریم. زمانی که اون هم یه نوع چراغچک هستش که زمانی که سیستم انتقال قدرت یا گیربکس به خوبی کار نکنه، چون برخی سنسورهای گیربکس قرار دارن، سنسور دور موتور در گیربکس های اتوماتیک مخصوصا در خودروهای مدرن، این چراغ چک روشن میشه و البته خودش چراغ گیربکسه که بعضی چراغ گیربکس همراه با چراغ چک روشن میشه. اما کدهای خطای رایج که در ECU ثبت میشه، یکی کد خطای میسفایر یا احتراق ناقص در یک یا چند سیلندر هستش که P0300 کد خطای اون هستش. برخی مواقع سیستم سوخت لاغر یک کد خطا هستش یا لین فیول سیستم که P0171 یا 0174 رو نشون میده. برخی مواقع که خیلی هم شدید شده این روزا، عمر کاتالیز پایین اومده یا به دلیل کیفیت پایین بنزین خطای کاتالیزور رو میبینیم که کد خطای اون P0420 هستش. همچنین کد خطای P0128 که دمای موتور پایین‌تر از حد لازم برای کارکرد بهینه باعث میشه که این خطا ثبت بشه. یه خطای رایج دیگه هم خطا در سنسور دمای هوا هستش که P0110 یا P0113 هستش که در واقع هر کد خطا و هر در واقع خطایی که ثبت میشه به ما کمک میکنه که محل دقیق عیب رو پیدا کنیم و در رفع اون بهتر بتونیم کار کنیم. اما زمانی که چراغ چک روشن میشه، روش‌های تشخیص و حل مشکل چیه؟ اولین کار استفاده از دستگاه دیاگ یا ایبیاب هستش. ما با استفاده از دستگاه دیاگ متوجه میشیم که کد خطایی که ثبت شده چی هستش. بعد خودروها هم خودشون ایبیاب دارن روی خودرو و در مانیتور اون میتونیم تشخیص بدیم و کد خطا رو بخونیم، نوع عیب رو متوجه بشیم. پس اولین راه استفاده از دستگاه دیاگ هست. بعد هم باید به صورت چشمی بررسی بازرسی کنیم شمع‌ها، کوه، وایر شمع‌ها رو، فیلتر هوا، فیلتر سوخت رو، نشتی بخارات سوخت هوا رو دقت کنیم. ضمن که در مرحله بعد باید تست فشار سوخت و جریان هوا رو انجام بدیم که اطمینان پیدا کنیم از اینکه سوخت هوا به میزان کافی به موتور میرسه. اگر ایراد رو پیدا کردیم، قطعات آسیب دیده رو بعد از تشخیص تعمیر یا تعویض کنیم. قطعاتی مثل سنسور، شمع یا کوه باید تعویض بشن و بعد از اینکه تمام این مراحل رو طی کردیم باید کد خطا رو پاک کنیم توسط دستگاه دیاگ و تست مجدد از اون بگیریم و دوباره این تست صورت بدیم ببینیم آیا کد خطا برمیگرده یا نه. اگر عیبیابی ما دقیق باشه، اصولی باشه و به صورت کامل عیب رو برطرف کرده باشیم، دیگه کد خطا بالا نمیاد، چراغ چک روشن نمیشه. به عنوان مثال اگر خطای سنسور دریچه گاز را ما ثبت کرده باشیم در دستگاه دیاگ، با تعویض سنسور دریچه گاز ممکنه این مشکل رفع نشه، چرا که ممکنه ایراد از سوکت اون باشه، ممکنه ایراد از سیمکشی یا ECU باشه. بنابراین باید ایبیابی به صورت کامل انجام بگیره که دوباره کاری صورت نگیره. اما یه سری نکات هم برای رانندگان وجود داره. اولا اینکه چراغ چک رو نادیده نگیرید. حتی اگر خودرو بدون مشکل به نظر میرسه، روشن بودن این چراغ میتونه
به مرور باعث آسیب جدی بشه. چراغ چشمک زن رو جدی بگیرید. در زمانی که چراغ به صورت چشمک زن دیدید فورا خود را متوقف کنید و به رانندگی ادامه ندید. همچنین به صورت دوره‌ای تمام سیستم ها رو بررسی کنید، سرویس منظم، تعویض فیلترها و شمع‌ها، جلوگیری از مشکلات رایج میشه و روشن شدن چراغ که در پی نداره. همچنین شما میتونید از یک دیاگ حرفه‌ای استفاده کنید. دیاگ‌هایی هستش که مخصوص به خودروی خودتون هستش و با هزینه کم میتونید برای خودروی خودتون، یا نه اصلا دیاگ‌هایی بگیرید که شما یاد بگیرید، آموزش عیب نیست، هرچند که هزینه اون ممکنه دچار مشکل کنه افراد رو، اما میتونید از این گزینه هم استفاده کنید و در یک دیاگ خانگی یا بلوتوثی هم تهیه کنید و در همراه خودتون در خودرو داشته باشید. اما در پایان ازتون خواهش میکنم که حتما نسبت به تمامی مواردی که خدمتتون عرض کردم دقت کنید. سرویس های دوره‌ای رو به صورت منظم انجام بدید. قطعات مصرفی رو سر موعد به موقع تعویض کنید، مخصوصا تصمیم تایم رو. در برخی خودروها تعویض نکردن یا تعویض دیرینگاه برخی قطعات مثل تصمیم تایم باعث خسارات شدید و بسیار بالایی به شما میشه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید، لایک و کامنت فراموش نشه. موفق و مؤید و پیروز باشید.